سلام عرض میکنم خدمت دوستان محترم. در این جلسه قرار هست که مروری بر ماتریس داشته باشیم. همونطور که تو جلسات اول گفتم، مطلب یا همون ماتریکس لابراتوری یا آزمایشگاه مطلب نرم افزاری که هستش که میاد داده ها رو در ساختارهای موسوم به ماتریس قرار میده تا بتونه روشون عملیات انجام بده. وقتی ما چندین تا داده داریم و بخوایم اونا رو در یک ردیف کنار هم قرار بدیم، بردار ایجاد میشه و اگر بیایم بردارها رو کنار هم بگذاریم، ماتریس ایجاد میشه. ماتریس در واقع بعضیا بهش میگن بردارهای دو بعدی. شما فرض کنین که حالا ماتریس دارای عناصر مختلفی هست و هر یک از این عناصر رو ما بهش درایه میگیم یا عضو ماتریس. در واقع شما فرض کنین وقتی داخل ماتریس من میخوام یک درایه رو مشخص کنم، باید آدرس ردیف و ستونش رو بگم، چون حالا گفتم ماتریس همون بردار دو بعدی هست. یعنی یک درایه ای از ماتریس دارم که مثلا در سطر دوم و ستون سوم قرار داده. اینطوری میتونیم درایه های ماتریس رو هم در واقع بررسی کنیم. اما توی مطلب من چطوری بیام یک ماتریس تعریف کنم؟ اول از همه میام یک اسم برای ماتریس خودم انتخاب میکنم، مثلا پی. مساوی رو میزنم. برای تعریف ماتریس باید درایه ها داخل براکت باشن، پس اول براکتم رو میذارم. خب من میخوام ماتریسی درست کنم که دارای 2 تا ردیف و 3 تا ستون باشه. پس الان من میام درایه های ستون اولم رو میچینم. مثلا عدد 1 میام ویرگول میذارم، عدد 2 و عدد 5. خب میام سمیکالون میذارم و اینجا هستش که در واقع درایه های ردیف اول من تموم میشه. همونطور که میبینین من الان 3 تا ستون دارم. درایه اول از ردیف اول، درایه دوم از ردیف اول و درایه سوم از ردیف اول. اینا یعنی ستون. خب میام ردیف بعدی، مثلا عدد 6، عدد 2 و عدد 9. خب الان براکتم رو میبندم و مقابلش سمیکالون نمیذارم که بتونیم نتیجه رو ببینیم. ران رو میزنم. خب پس من یک ماتریسی ایجاد کردم، اگه تو کامند ویندو ببینیم، به اسم پی که دارای 2 تا ردیف و 3 تا ستون هست، اگر دقت کنید. خب فرض کنید من یک ماتریسی دارم که تعداد سطر و ستونش خیلی زیاد هست و من دنبال یکی از درایه ها هستم. من میتونم آدرس درایه رو بدم و ببینم اون درایه چی بوده. خب میام چیکار میکنم؟ اسم ماتریس هم چی بوده؟ اسم ماتریس من پی بوده. پی رو می نویسم، پارانتز باز میکنم. الان آدرس در واقع درایم رو میدم. مثلا من میخوام که ردیف اول باشه، درایی که دنبالشم ردیف اول، دوباره میذارم و ستون دوم. پس اینجا پارانتزمو میبندم. پس اینجا عددی که اول نوشتم چی رو برای من نشون میده؟ سطر من رو برای من نشون میده و عدد دوم ستون رو برای من نشون میده. یعنی ماتریس، برو داخل ماتریس پی و درایه‌ای که تو سطر اول و ستون دوم هست برای من پیدا کن. خب ران رو میزنم. خب ببینید برای من درایه رو پیدا کرد. بله، درایه‌ای که من انتخاب کردم 2 بوده. ببینید سطر اول، ستون دوم. حالا من توضیح راجع به خود ماتریس زیاد نمیدم، فکر کنم همه دوستان آشنایی داشته باشن باش که ردیف رو چطوری میگیم، ستون یعنی چی. اینا فکر کنم براتون توجیه شده باشه.
خب پس برای من عدد 2 رو آورد. خب من میخوام ترانهاده ماتریسی که ایجاد کردم رو در واقع پیدا کنم. ترانهاده چیه؟ ترانهاده میاد جای سطر و ستونهای ماتریس رو عوض میکنه. حالا تو جای زیادی کاربرد داره و اما چطوری بخوایم این رو ایجاد کنیم؟ دوباره اسم ماتریسم رو می نویسم، یک کوتیشن میذارم. علامت کوتیشن چی کار میکنه؟ وقتی اسم ماتریس رو می نویسم علامت کوتیشن میذارم، ترانهاده ماتریس من رو به من نشون میده. ران رو میزنم، ببینید چی کار کرد؟ اینا قبلا ردیف های من بودن، الان شدن ستون های من. 1 2 5 شده ستون من، 6 2 9 شده ستون دوم من. پس اومد جای سطر و ستون ها رو با یکدیگر عوض کرد. خیلی ممنون از توجهتون. توی جلسه بعدی دستورهای پرکاربرد رو توی ماتریس ها براتون توضیح خواهم داد. مرسی، ممنون.